سلام دوستان، امروز با شما فرمولای نایتی را میفهمونم با زبان انگلیسی find. این برای حرف در کدام نوبت قرار داشتن رو دیدن استفاده برده می شود. فرمولا از طرف چپ حساب کرده می رود و اگر به جای حرف کلان حرف خرد نویسیم یا به جای حرف خرد حرف کلان نویسیم، فرمولا خطا نشان میدهد. برای همین برای مثال می نویسیم برابر 90 ناخنک رو می کشیم، حرف کی کلان می نویسیم، ناخنک رو می پوشیم، نقطه ویرگول می گذاریم و کلمه رو انتخاب می کنیم. برابر حرفی که در یکم در کلمه در جای یکم می ایستد. مثال دو برابر 90 تب رو ذهن می کنیم. در اینجا حرفی ف را می یابیم، فی خورد، زیرا در کلمه با حرف خورد نوشته شده است. اگر حرفی کلان نویسیم نمی یابد، خطا نشان می دهد. نقطه ویرگول می گذاریم و کلمه را انتخاب می کنیم. انتر. حرف ف در سیوم قرار دارد. اگر ما با جای این حرف ف کلان نویسیم، فرمولای ما خطا نشان می دهد. برای همین حرف کلان خورد بودنش را اهمیت دهید. یک چند مثال دیگر، مثلا بانوان، در اینجا دو تا حرف آ هست، این یکمش رو حساب میکند. برابر 90 تب رو زیر میکنیم، ناخنک رو میکشیم، حرف آ می نویسیم، میپوشیم، نقطه ویرگول و کلمه رو انتخاب میکنیم. دوم، در اینجا ما در نوبت دوم قرار دارد، برای همین دو نویست. آخران مثال برابر 90 تب رو زیر میکنیم، ناخنک حرف د می نویسیم، ناخنک رو میپوشیم، نقطه ویرگول و حجره رو انتخاب میکنیم. در اینجا حرف د یکم رو حساب کرد و 5 نویست. اگر درس به شما پسند آمده باشد، دکمه لایک رو زیر کنید، برای خونتون فرستید و آبونه شدن رو فراموش نکنید. در امان خدا.